خواهر. آقا ممتاز، شب بخیر. بسیار ببخشین که در این وقت شب براتان زنگ زدم، اما بسیار کار عاجل دارم. زنده باشین. تو هست که یکی از دوستای فامیلیم یک مشکل بسیار بزرگ داره. او یک دختر داره، فقط یک پدر اصلی او دختر نیست. وصیت نامه قانونی نداره. متاسفانه کل فامیلش مرده. نی متأهلم نیست. بیاز اون مشکلم هم اینجاست. به خاطر که عروسی نکردم معلوم میشه که یه طفل ازش میگیرن. نامش قدیر اولچک است. محمد قدیر اولچک. اگه به زحمت نمیشه میشه میال ثبت نام کنین. نمیفهمم کجا هستین، بسیار ببخشین. سریار هستین. خب سرک شوله نمبر 45.